اسم ما مجتبی اعظمی هستم، باشنده کابل هستم. شغل ما تصویربردار هستم، ولی فعلا در رسانه کار نمیکنم چون مدت 1 سال میشه بیکار هستم، چون به خاطر ما 15 سال میشد در یکی از رسانه‌های شخصی کار میکردم، ولی حالا فعلا نسبت به مشکلاتی که بود نمیتونم مثلا رسانه رو ادامه بدم، چون به خاطر از نگاه ایزی بود که ماش کم میداد و نفر کم میکرد، نمیتونستم ما شغل خود ادامه بدم. ولی یکی از پروداکشن‌های شخصی هم داشتم، فعلا هم هست، ولی او قدر که به سالند از دوره جمهوریت میتونستم که از استفاده کنم خوبتر کار میکنم. ولی در 1 سال اخیری که فعلا امارات اسلامی آمده، چون نسبتا کارا هست ولی نسبتا کم شده، چون سابق مردم دوره جمهوریت نسبتا همین کامرا و زیاد چیزا کرند و ویدر و دالی و استادیکم و لایتینگ دانس فلور چیزا میبردن، ولی فعلا این کارا نسبتا به خاطر اینا میخوان که چیز است طبقه و ناز کار کنه، ولی ما سابق در دوره جمهوریت طبقه ذکور کار میکردیم. حالا فعلا طبقه مردم این شده که باید از طبقه اوناس در مفهوم باشه، چون با ما سابق قدر کار میکردیم خوبتر بود، ولی فعلا نداریم قدر توانی که مثلا ما کار کنیم، چون به خاطر که از نگاه روحی روانی ما می چیز میکنه. و حالا چون به خاطر که حال فعلا روزگار آمده، چون به خاطر سابق ما زیادتر کار میکردیم، حالا فعلا نمیتونیم، چون به خاطر که از نگاه اقتصادی و ما مجبور هستیم نفقه عیال و فامیل خانواده رو باید تصپوره کنیم، فعلا نمیتونیم، چون ما در سابق در خانواده 5 نفر کار میکردیم، حالا 1 نفر کار میکنیم. حالا ما بیشتر از زیادتر مثلا 15 یا 20 کشور اروپایی رو ویزاش اپلای کردیم، چون متاسفانه که ویزا بر من آمد. حالا ما مجبور هستم که ویزای پاکستان نسبتا هم از ایران هم از پاکستان نسبتا میتونی که هم ارزان باشه و کم چیز باشه و وقتگیر است، و ما ویزای پاکستان اپلای کردیم، میخوایم پاکستان برم، از طریق پاکستان کدام کار برام شوه یا در خود پاکستان کدام کار کنم، چون مجبور هستم باید برم پاکستان.